السلام علیکم خوانندگان عزیز، مهمانان، دوستان، پدر و مادران، استادان، همه شما از دور نزدیک آمده را به این روز سعید خیر مقدم میگویم و از نام تمام آموزگارانی که در این مکتب نشستند، مهمانان از دور نزدیک آمده را بار دیگر خیر مقدم میگویم و میگویم بیا مهمان من شو ای برادر، بیا مهمان من شو ای برادر، منور کن دم کاشانه من، به دست خالی هرگاه بیایی دل خالی نیاور خانه من. دوستان، امروز که روز دیدار است، روز به دیدار دوست رسیدن است، همه شما را بار دیگر خوش آمدید میگویم و چنین سخنان بزرگان را برایتان پیشکش میکنم. ای برادر خاک پایت توتیا، ای برادر خاک پایت توتیا، گر تو ما را دوست می‌داری بیا، اعتقاد ما و تو در زندگی، اعتقاد ما و تو در زندگی بعد مردن خواه بیا یا خواه نیا. خوش آمدید دوستان عزیز.